کاک فردین بذارید بحث رو از پیش شما شروع کنیم. به هر حال شما الان در اروپا هستید و مطمئناً در کشورهای اروپایی هم مسلمان‌های زیادی خواسته یا ناخواسته زندگی می‌کنند. عکس العمل مسلمان‌ها در کشورهای اروپایی چی بود بعد از این توهین‌هایی که در این روزها شد؟ بله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خب، خیلی طبیعی هستش، این رو یه مثال خیلی ساده رو برای شما و بینندگان عزیز عرض کنم. هر کسی به عزیزترین و مقدسترین چیزی که در زندگی داره بهش توهین بشه و این مقدس و این قدسیت رو بخوان کسانی ازش بگیرن، خب اون شخص چه حال هوایی رو خواهد داشت؟ حقیقتا مسلمانان احساس میکنن به شیوه جدی که حقوقی رو که ازش گفته میشه و حقوقی که در اعلامیه جهانی حقوق بشر هست و آنچه که در مورد دموکراسی و مزایای دیگری که باید وجود داشته باشه، مسلمانان احساس میکنن که از این حقوق برخوردار نیستن و مسئله آزادی بیان هم مرزهاش همیشه روی مقدسات مسلمانان به هر حال سعی میشه که تا اندازه حدیث های زده بشه. به همین خاطر مسلمانان حال هوای حقیقتا خوبی رو ندارن، ولی سعی میکنن اکثریت مطلقشون سعی میکنن به شیوه های بسیار مدنی در این مورد رد فعل شرعی رو داشته باشند.